سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. من حسام هستم و امروز قراره که گوشی نووا 9 رو با هم بررسی بکنیم از برند هواوی که خب 5 ماه پیش معرفی شده. قیمتش هم 11,700,000 تومانه. یه گوشی میان رده با ظاهر بسیار زیبا که خیلی شبیه گوشی آنر 50 که اونو چند وقت پیش بررسی کردم، میتونید به اون ویدیو مراجعه بکنید. ولی خب یه سری سوال در مورد این دوتا گوشی وجود داره که انتهای همین ویدیو سعی میکنم به اونا جواب بدم. توی همین بازه قیمتی گوشی سامسونگ گلکسی A72 رو داریم و انتخاب بعدیتون میتونه شیائومی می 11T باشه که هر دوی اونا گوشی خوبی هم میتونن گزینه‌هایی باشن که بهشون مراجعه بکنید ببینید که کدومی که برای شما انتخاب بهتریه. خب از طراحی نووا 9 شروع میکنم که خیلی حالت نازک و زیبایی داره. اطراف گوشی حالت خمیده دارن، خیلی منو یاد گوشی‌های سامسونگ میندازن. وزنش هم پایین، 175 گرمه. پنل پشتیش از جنس شیشه ساخته شده و لوگو نووا رو میتونید اونجا ببینید. و باید بهتون بگم که سمت راست گوشی پاور باتن رو داریم به همراه دکمه برای کم و زیاد کردن صدا. پایین گوشی هم پورت USB تایپ C رو داریم به همراه اسپیکر مونو که کیفیت صدای قابل قبولی داره. ولی خب اینکه این همه پول پرداخت می‌کنید و اسپیکر استریو نمیگیرید نکته‌ای که باید بهش توجه بکنید. یه دونه درگاه دارید که میتونید دو تا سیم کارت رو اونجا قرار بدید و خبر دیگه ای نیست به جز دوربین‌های نووا 9 که توی دو تا حفره دایره‌ای شکل قرار گرفتن. یکی مربوط به دوربین اصلی و بقیه دوربین ها هم توی دایره پایینی قرار گرفتن که در کل به نظرم ظاهر زیبایی داره. از آیتم هایی که توی جعبش وجود داره باید بهتون بگم که یه شارژر 66 واتی که میتونه توی 54 دقیقه گوشی رو فول شارژ بکنه که به نظر من خیلی فوق العاده است. باتریش 4300 میلی آمپر ساعته و یه روز رو میتونه باهاتون همراهی بکنه اگه خیلی سنگین از گوشی استفاده نکنید. اینم نکته‌ایه که در مورد مصرف باتری نووا 9 باید در نظر بگیرید. سنسور اثر انگشت به صورت اپتیکال زیر صفحه نمایش قرار داره و سرعت نسبتا قابل قبولی رو داره و خوشبختانه توی جعبه یک کاور شفاف قرار دارن که تا مدتی خیالتون راحته که گوشیتون آسیب نمیبینه. مورد بعدی هم صفحه نمایشمونه که 6.57 اینچ اندازش از نوع OLED، رفرش ریت 120 هرتزی داره که کار کردن باش خیلی روونه و باید دقت بکنید که رزولوشن اون فول اچ دی پلاس و 392 پی پی آی تراکم پیکسلیش خیلی دیتا توی اون شارپ. تماشای ویدیو هم توش خیلی لذت بخشه. به نظر من واقعا پنل خوبی، خیلی رنگ‌های قدرتمندی داره. ولی من دیدم پنل‌های اولد دیگه‌ای رو که یه مقدار سچوریشن بیشتری نسبت به این پنل دارن. مثلا گوشی اوپو A94 رو اگر باش مقایسه بکنید متوجه این موضوع میشید، اما خیلی اذیتتون نمیکنه و به نظر هواوی نووا 9 واقعا عملکرد قابل قبولی توی ساخت صفحه نمایش این گوشی داشته. چیپستی که برای این گوشی در نظر گرفته شده کوالکام اسنپ دراگون 778G ورژن 4G که عملکرد قابل قبولی داره. 8 گیگابایت هم رمشه که کمک میکنه تجربه خیلی روونی رو باهاش داشته باشید. من کال آف دیوتی رو روش تست کردم، اصلا داغ نمیکنه و میتونید بازی‌های مختلفی رو روش نصب بکنید و بازی بکنید بدون اینکه مشکل خاصی به وجود بیاد. نووا 9 با اندروید 11 و EMUI 12 عرضه میشه و خبری از سرویس‌های گوگل نیست و باید از هواوی اپ گالری استفاده بکنید و نرم افزارهایی مثل MX پلیر و ایمو یا اینشات اونجا وجود داره که به راحتی میتونید اونها رو دانلود بکنید. یه سری نرم افزار دیگه وجود نداره و باید از مارکت‌های ایرانی مثل بازار یا مایکت دانلود بکنید یا مستقیم اونها رو توی وب سرچ بکنید و بتونید پیدا بکنید. خود هواوی اومده یه اپلیکیشنی به اسم پتال سرچ رو قرار داده که میاد از کتابخونه یا لایبرری بعضی از وبسایت‌ها استفاده میکنه مثل APK پیور و مستقیم شما رو وصل میکنه به اون لینکی که میتونید اون اپلیکیشن رو دانلود بکنید. کمک میکنه که روند ساده‌تری داشته باشه این موضوع. راه دیگه‌ای که وجود داره اینه که هواوی اومده یه اپلیکیشنی به اسم کویک اپ سنتر قرار داره که یه شبیه ساز اون اجازه رو بهتون میده که ورژن وب اپلیکیشن‌های گوگل مثل یوتیوب یا جیمیل رو توی گوشیتون داشته باشید و از اونها استفاده بکنید. البته باید بگم که گوگل کروم استثناست و من به راحتی اون رو نصب کردم یا گوگل ترنسلیت رو هم همینطور، چون دیگه نیازی وجود نداره که شما بخواید لاگین بکنید، به راحتی این اپلیکیشن ها نصب میشن. نکته‌ای که وجود داره اینه که خیلی اومده هواوی EMUI 12 رو شبیه iOS کرده، همون کنترل سنتر یا وقتی که از سمت چپ میکشید پایین همون نوتیفیکیشن ها، حتی آیکون ستینگ خیلی شبیه آیکون ستینگ iOS یا اپلیکیشن می تایم رو داریم که خیلی شبیه فیس تایم، همون لوگو سبز رو داریم یا اپلیکیشن
اپلیکیشن فوتوز خیلی شبیه اپلیکیشن فوتوز iOS. اینا رو هواوی اومده توی این گوشی انجام داده که کار کردن باهاش رو خیلی شبیه به تجربه کار کردن با یه گوشی آیفون میکنه. البته که میتونید اپلیکیشن های مختلف رو به راحتی روش نصب بکنید. اپلیکیشن هایی که من حداقل روش تست کردم، اسپاتیفای، واتساپ، اینستاگرام بدون هیچ مشکلی روش نصب شدن و واقعا هم خیلی روند پیچیده‌ای رو نداشتش. میرسم به دوربینایی که برای این گوشی در نظر گرفته شده. دوربین اصلی رزولوشن 50 مگاپیکسلی داره و به صورت پیش‌فرض پیکسل بینینگ رو انجام میده و با 12.5 پیکسل براتون عکاسی میکنه. انصافا هم عکسای خوبی میگیره. میتونید با اون های رز مودش عکاسی بکنید و بالاترین رزولوشن ممکن رو داشته باشید که به نظر من واقعا هم کیفیت بالایی داره. عکسایی که با دوربین اصلیش میگیرید. یه دوربین اولترا واید 8 مگاپیکسلی هم داره که خب کارتون رو انجام میده، ولی خب خیلی انتظار زیادی نباید ازش داشته باشید. دوربین برای عکاسی پورتره و یه دوربین برای عکاسی ماکرو که هر دوی اونا 2 مگاپیکسلی ان و اونا هم خیلی کیفیت بالایی رو بهتون نمیدن. البته که میتونید با این گوشی با رزولوشن 4K تصویربرداری بکنید و لرزشگیر به صورت الکترونیکی توی اون وجود داره که کمک میکنه تصاویر خوبی رو بتونید باهاش ثبت بکنید. دوربین سلفیش هم 32 مگاپیکسله و کیفیت نسبتا قابل قبولی رو در اختیارتون قرار میده. یه نکته جالبی که راجع به اپلیکیشن گالری این گوشی وجود داره اینه که میاد اطلاعات عکسایی که گرفتید و به صورت پاپ آپ و با یه حالت گرافیکی خیلی زیبایی نشون میده که به نظر من این نقطه قوت برای اوناییه که ستینگ اون عکسی که میگیرن براشون مهمه که کمک میکنه تجربه بهتری رو باهاش داشته باشید. میرم سراغ سوالاتی که در مورد این گوشی پرسیدید و سعی میکنم دونه دونه به همه اونا جواب بدم. اولین سوال اینه که آیا میتونیم از اپلیکیشن هایی که آی پی رو تغییر میدن توی این گوشی استفاده بکنیم به راحتی؟ من چند تاشو تست کردم، همشون کار میکنن، خیلی هم راحت نصب میشه. سوال دوم اینه که هارمونی او اس یا اندروید. اول ویدیو بهش اشاره کردم، اندروید 11 و EMUI 12. البته خب نسخه جهانیشه و نسخه‌ای که توی چین عرضه شده با هارمونی او اس که نباید این دوتا رو با هم اشتباه بگیرید. سوال سوم اینه که نظرت راجع به هواوی اپ گالری چیه؟ به گستردگی پلی استور نیستش، ولی مثل گلکسی استور سامسونگ میمونه که یه سری اپلیکیشن های محدود توش وجود دارن که میتونن کارتون رو راه بندازن. سوال بعدی اینه که بین گوشی گلکسی A52s و هواوی نووا 9 کدوم یکی رو برای عکاسی ترجیح میدی؟ باید بهتون بگم که هر دوی اونا واقعا عکسای خوبی رو میتونن ثبت بکنن، اما من ترجیح میدم که با A52s این کار رو انجام بدم. سوال بعدی، به نظرت اپلیکیشن های هواوی که جایگزین اپلیکیشن های گوگل شدن تونستن این کار رو به درستی انجام بدن و کار آدم را بندازن؟ یه سری اپلیکیشن ها مثل گوگل کیپ نوتس وجود داره که جایگزینی که هواوی برای اونها عرضه کرده مثل هواوی نوتپد اپ واقعا این کار رو میکنه، کارتون را میندازه. اما خب جیمیل جایگزین نداره. درسته که یه اپلیکیشن ایمیل داریم، ولی خب جیمیلی که گوگل بهتون ارائه میده واقعا یه چیز دیگه است که باید بهش توجه بکنید. سوال بعدی اینه که کدوم یکی میتونه انتخاب بهتری باشه، هواوی نووا 9 یا آنر 50 که خب بهتون گفتم خیلی شبیه هم دیگه، یکی با سرویس های گوگل و یکی بدون سرویس های گوگل و یه مقدار قیمت پایین‌تر، که اگر این سرویس های گوگل برای شما اهمیتی ندارن نووا 9 واقعا انتخاب خوبیه. پرسیدن که میشه راجع به هارمونی او اس بیشتر توضیح بدی؟ البته، ولی نه توی این ویدیو چون خیلی مفصل باید بهش پرداخت و این ویدیو زمانش اجازه نمیده که چنین کاری رو بخوام انجام بدم. پرسیدن که بین نووا 9 و آیفون اس ای کدوم یکی رو انتخاب میکنی؟ واقعا دو تا دنیای متفاوتن. اول باید به این موضوع فکر بکنید که کار کردن با اندروید براتون بیشتر لذت بخشه یا با آی او اس. بعد میتونید تصمیم بگیرید که کدوم یکی از این گوشی‌ها میتونن برای شما انتخاب بهتری باشن. پرسیدن که زبان فارسی رو پشتیبانی میکنه؟ آره داره توی منوها. و اینکه آیا جی پی اس داره یا نه؟ بله داره، من تونستم اونو فعال بکنم، ازش استفاده کردم، موردی هم نداشت. پرسیدن که اینی که سرویس های گوگل روش وجود نداره چه معنی داره؟ معنیش اینه که نمیتونید اپلیکیشن های گوگل رو به راحتی روش نصب بکنید. اگر هم یه سری روش پیدا بکنید که این کار رو انجام بدید، خیلی روش های امنی نیستن یا اون اپلیکیشن گوگل خیلی به درستی کار نمیکنه و ممکنه توی بعضی اپلیکیشن های دیگه هم یه سری مواردی وجود داشته باشه، مثلا اسنپ که از
گوگل پلی سرویسز استفاده میکنه و هواوی اومده اپلیکیشن اختصاصی اسنپ که از سرویس های هواوی استفاده میکنه رو توی هواوی اپ گالری قرار داده و شما برای نصب اسنپ باید به اون نسخه مراجعه بکنید که در اون صورت مشکلی رو نخواهید داشت. پرسیدن شاد، پابجی و کال آف دیوتی همه اونا نصب میشن، خیالتون راحت باشه اگه میخواید با این گوشی بازی بکنید مشکلی رو از این بابت نخواهید داشت. پرسیدن که آیا راهی هست که بشه اپلیکیشن های گوگل رو روش نصب کرد؟ بهش اشاره کردم. آره، مثلا یه اپلیکیشن هست به اسم جی اسپیس که این کار براتون انجام میده، ولی خب روشش اینجوریه که میاد از طریق پورت کردن شما به یه گوشی دیگه این کار رو انجام میده که به نظر من امنیت خیلی بالایی نداره و من خودم این رو بهتون پیشنهاد نمیکنم که از این اپلیکیشن رو بخواید استفاده بکنید. در نهایت باید بهتون بگم که به نظر من هواوی نووا 9 واقعا گوشی خوش‌دست و زیبا و خوبیه، ولی باید به این موضوع دقت بکنید که سرویس های گوگل توی اون وجود نداره و یه جورایی انتخابتون محدود به همین موضوعه که سرویس های گوگل براتون مهم هست یا نیست. اگر مهمه و خیلی از ظاهر این گوشی خوشتون اومده شاید آنر 50 بتونه گزینه خوبی براتون باشه، اگر نه واقعا هواوی نووا 9 به نظرم خیلی گوشی خوبیه، دوربین خوبی داره، باتری نسبتا خوبی داره، صفحه نمایش خوبی داره و میتونه کارتون رو راه بندازه بدون اینکه مشکلی داشته باشه. توی کامنت ها بنویسید که نظر شما راجع به گوشی هواوی نووا 9 چیه. خیلی ممنونم که این ویدیو رو تا انتها تماشا کردید. اگر این ویدیو از طریق پلتفرم یوتیوب تماشا میکنید حتما این کانال رو سابسکرایب بکنید، اون زنگوله کنارش رو هم بزنید. یادتون باشه که توی کانال یوتیوب ما میتونید ویدیوها رو با کیفیت 4K تماشا بکنید. خیلی ممنونم که کامنت میذارید، نظر میدید و امیدوارم که این اتفاق یه روند ادامه دار باشه. مرسی.